الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب واتموا الحج حجا ادا کنین حج را به صورت کامل والعمرة عمره را لله خالص از برای الله حج عمره را خالص به خاطر کی کنین الله به خاطر مردم حج نکنین ولی اکثریت چی میگه بچیم پیسه جمع کو کل حاجی شد من ماندم فإن احصرتم فما استيسر من الهدي اگر منع شدین شما منع شدین از حج یا عمره در یک جای دشمن یا مریضی فما استيسر من الهدي واجب است به بالایتان آنچه که آسان است از قربانی ذبح کنید ولا تحلقوا رؤوسكم حل نتراشین سرایتان را حتی یبلغ الهدي محله تا اینکه برسد قربانی در اون جای حلال شدنش که حرم است یا جایی که منع میشه فمن کان منکم مریضا او به اذى من رأسه هر کسی شما مریض باشد یا باشد به آدم تکلیف در سرش باشد ففدیتون واجب است به بالای فدیه من صیام از روزه 3 روزه او صدقه یا صدقه و نسک یا قربانی فاذا امنتم فمن تمتع بالعمره الى الحج هر وقتی که به امن شدین یا دشمن به امن شدین یا در اول بودین فمن تمتع هر کسی که فایده گرفت به عمره الى الحج به عمره حج فما استيسر من الهدي واجب است آنچه که آسان است از قربانی فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج کسی که پیدا نکرد قربانی واجب است به بالای روزه گرفتن 3 روز در جریان حج پیش از حج و 7 اذا رجعتم افراد بعد از اینکه میاین خانه تان تلک 10 کامله 10 روز کامل است ذلك لمن لم يكن اهله حاضر المسجد الحرام ذلك این می 10 روز روزه و دیگه قربانی کردن لمن از برای کسایی لم یکن که نباشد اهل خانوادهش حاضر المسجد الحرام در نزدیکی مسجد حرام در مکه نباشد اگر کسی اهل مکه بود باید به بالایش نیست واتقوا الله از الله بترسین احکام عملی کنین و علمو یقین کنین ان الله شدید العقاب الله سخت عذاب دهنده کسی که نافرمانی اوامر الله را کند الله سخت عذاب میده یکم تو میگه غفور الرحیم است غفور الرحیم در جایش است در جایی که عمل نیک بکنی توبه بکنی اگر عمل نیک توبه نکنی گناه کنی با شدید العقاب است بعضی گناه کده میره میگه غفور الرحیم است همین وسوسه شیطان است بعضی ها را خراب کرده در این آیت الله متعال قبلا احکام نماز روزه احکام سیاسی را بیان کرد نماز روزه زکات آل موضوع حج بیان میکنه رکن 5 اسلام حج است احکام حج ماها است میگه مباشرتا میاد بعد از ماه رمضان چی میاد ماه حج رمضان بعد از چیز شوال الحج و اشهر معلومات یعنی ماه حج بعد روزی تگیرتی ال حج برو آیات قتال الله ذکر کرد آنچه که مهم بود در ماهای حرام تعرض مشرکین چی جایز است چی ناجایز است حکم مهتاب بیان کرد برای چی است اوقاتش گفت حال الله بیان میکند مسلمانان را که به حج میروند مثل که رسول الله هم اراده کرد که حج برود مشرکین مانع شد و صلح حدیبیه واقع شد نه در سال 6 هجری باز قضایی را اراده کرد در سال بعدی باز اصحاب ترسیدن که مشرکین خیانت میکنه در سال 6 رسول الله هم اعلان کرد که من اراده دارم که در مکه میرم عمره را اراده کرد گفت عمره میکنم مشرکین نماندن با وجودی که ماه حرمت بود در ماه حرمت ماه عزت جنگ حرام بود هم احترام داشتن این ماه را به اساس دین ابراهیمی رسول الله هم احترام داشت دو چیز اصل رسول الله هم خواب دیده بود خب که در سال 6 هجری میره در حج خواب دید که میره خواب را پیامبر وحی است حرکت کرد و مسلمانان هم دیگه 6-7 سال از مکه دور هستند وطن اصلیشان بیت الله یک مکان مقدس احب البلاد الی الله
محبوب ترین شهرها با الله، این خودش تقدس داره، با وطن تام باشه. صحابه ندیده بودن. رسول الله صلی اعلان کرد که ما از عمره میرم. کی میره؟ 1400 صحابی آماده شد. خب با وجودی که جنگ در بین مسلمان ها اونا هست، چندین جنگ ها هم زدن، نه؟ جنگ بدر، کبرا و صغرا، جنگ احد، چند نوع جنگ، جنگ خندق، احزاب، چندین جنگ شده، دشمنیش شدید، آتش بس هم نیست، صلح هم نیست. رسول الله صلی حرکت کرد. چرا رسول الله صلی حرکت کرد؟ با وجودی که جنگ هم بود، دو دلیل بود. یک دلیلی که ماه حرمت است. ماه حرمت جنگ کردن در دین ازوام حرامه، در دین مسلمان ها، زیرا اونا هم دین ابراهیمی بود. دوم علت چی بود؟ دوم علتی بود که مشرکین در دین خودشان همی بود که یک کسی هر قدر با ما می جنگه، زمانی که به حج میاد ما کتش کار نداریم. در جای جنگ میکنیم، در جای عبادت است. این دینشان بود. دینشان امیر حکم میکرد و پیش از آمدن رسول الله به او پابند بودن. که قبیله جنگ میکردن، وقتی که به حج میامد چیز نمیگفت، مانعش از بیت الله شده نمیتونست، منع نمیکرد. اما رسول الله هم که آمد، ظالما خیستن، امی غیرت جاهلیت گرفتشان، نماندن مسلمان ها. در حدیبیه در 20 کیلومتری بیت الله که رسیدن، نفرها روان کرد. چرا آمدیم؟ که ما برای من لباسای سفید احرام بسته کردیم، برای عبادت آمدیم، میریم، بر جنگ نامدیم. گفت نه، ما قبی غیرت نیستیم. 6 سال که ما جنگیدین، شما چقدر ما را کشتین، حالا میین عبادتتان هم میکنین، عربا خبرشان، باز شما کلانکاری کنین که هم کشتیم هم عبادت کردیم، هیچ چیز ما را گفتن نتانست. نه، گفت ما شما را نمیمانیم. گفت ما حرام نیست. گفت باشه. گفت در دین تانی نیست که برای عبادت کسی را مانع نشید. گفت باشه. کافر هیچ تعهد نداره، به دین خود پابند نیست، فقط منافع خودم میبینه. همیال هم کافر هم میتور است. این که میگن حقوق بشر، اطفال، زن، عدالت، این گپا نه، حقوق زن، آزادی بیان، اینا، این کلش دروغ است. وقتی که منافعش در خطر بود کلش زیر پای میکنه. یعنی می ارزش به یک ارزش کافر باور نداره. اینا رسول الله صلی الله علیه و آله نماندن، گفتن ما نمیمانیم. وقتی که گفت نمیمانیم، پیامبر صلی الله علیه و آله گفت که خب چی گپ شد؟ گفت تا که صلح نشه. نماینده خود روان کرد، خبر شد که عثمان شهید شده. اوه، بعد از صحابه را گفت بیاین بیعت کنین که حال دیگه که آمدیم با قوت در مکه داخل میشیم، پس نمیریم. در زیر درخت پیامبر صلی الله علیه و آله آمد، کلی دستار ماند، تعهد کردن به جهاد، اگر این به جنگ آمده بودن. باز قرآن نازل شد، سورة فتح هم امروز نازل شد که لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره. بدون شک الله راضی شد از مؤمنین که بیعت کردن در زیر درخت. تعدادش چقدر بود؟ 1400. ان الذين یبایعونک انما یبایعون الله. کسایی که با تو بیعت و تعهد کردن با الله کرده. ید الله فوق ایدیهم. الله میگه دست الله با بالای دست از اینا. الله میگه دست من با شماست. آفرین در بیعت. برین. وعد لهم جنات. الله براتون جنتا را آماده کرد. این بیعت که میشد که حالا حمله کنن، دیدن که عثمان پیدا شد. عثمان رفته بود، آواز آمد که شهید شده. نماینده رسول الله هم دامادش دید که در شطور یک نفر پیدا شد. اوه، پس هم چی گپ شد؟ گفت من ذره تال خوردم، مرا نکشتن، عزت یا کردن، ولی جاهل هستند، میگه صلح شد. بدون صلح ما نمیمانیم. خب مثلا خیر است، ما عمره آمدیم صلح. حال مسئله صلح که پیشنهاد کرد، شرط ماندن. یک شرطش است که امسال حج عمره کسی نمیتونه. 12 روز راه فاصله است از مدینه به مکه. مردم آمده، چقدر تکلیف، چقدر مصرف. امسال پس برین. به خاطر که امسال به اجازه ما آمده بود، این سال نشده بود. عرب ها خبرشان ما کم میم پیش قبایل عرب. این فقط این افتخارات، این گپا بود. پیامبر سلام قبول کرد. شرط سخت تمام شد. با مومنین حسن عمر گفت ما گفت بی غیرت نیستیم که شرط قبول کنیم. عمر بسیار قار بود. دیگه شرطی که اگر شما میآید به طرف ما بر شما نمیتیم، مشرک میشه مومن. اگر از ما پیش شما رفت، شما به ما بتین. اوه، این دیگه مصیبت.
عالی صلح خوب این خاطر است و صلح دائمی پیشنهاد کرد. رسول الله هم رد کرد گفت برای 10 سال. یعنی صلح مسلمان با کافر دائمی نیست. 10 سال نهایتش 10 سال. 10 سال گفت باشه. خب این گپه که ماندن مشرکین شرط این بسیار دیگه سخت بود که حالا خواه اگه صلح هست خب ما می دعوت بتیم که اونا مسلمان شد. خواهی فایده صلح چی شد؟ یک شرط دیگه هم بیدینه یک کار دیگه هم کردن که گفتن که محمد رسول الله صلی الله علیه و نشته که من محمد ابن عبدالله رسول الله. گفت رسول الله را خط ده. گفت ما را قبول نداریم. علی نوشته میکرد پیمانه. خب رسول الله صلی الله علیه و علی را گفت خط ده. گفت نمیتونم یا رسول الله. خط خالم گرفت سرش خط کش کرد. این یک خط کش کرد رسول الله. گفت خیر است. این پیمان امضا شد که بچه سهیل ابن عمرو کلان مشرکین نماینده مشرکین در صلح بود. ابو جندل مسلمان شده آمد. یک بیادرش در صف رسول الله سلام بود. او بیادرش وسو بود. گفت که من مسلمان شدم یا رسول الله مسلمان. من مسلمان خوشحالی کرده آمد که شما نزدیک مکه شدین این ما آمد. ولی شد نه امضا شده. 2 دقیقه 3 دقیقه تیر شده. یک دفعه سهیل گفت که رسول الله گفت اینجا مائده امضا کردی که کسی بیا او را به ما تسلیم میکنی یا بچه ازی که بته بچه ما. رسول الله صلی الله علیه و آله گفت بله. گفت من امضا کردم. گفت بگی بچه تا پاسی را گرفت. حالا گفت بله یا الله حال من مسلمان شدم. من مسلمانان مرا نجات بده. و گفت بیا که مکتیت کار دارم. گفت من چه ضابطم تو را؟ گفت تو آمدی مسلمان شدی. ولی الله حکم کرده بود بر رسول الله صلی الله علیه و آله. عمر گفت گفت تو رسول الله نیستی. ققار شد. گفت دین حق نیست. گفت ما مسلمان نیستیم. اونا کافر نیستن. گفت چرا؟ باز رسول الله صلی الله علیه و گفت که ای عمر مربان ان الله لا یزیونی. الله مرا زایی نمیکنه. بعد فهمید که حکم الله است. یعنی گفت نظر من نیست، اجتهاد نیست. او وقتی که صلح شد مسلمانا را گفتن مثال بریم. بعد به سال آمدن که رفتن در آن دیگه در مدینه رسیدن که یک کس دیگه ابوالبصیر مسلمان شد. آمد مسلمان شد. آمد که آمد رسول الله صلی الله علیه و گفت ما تعهد کردیم که اگه اونا بیان گفت تسلیمت میکنم. رسول الله صلی الله علیه و تعهد خدا نمیشکست. هرچی سخت می بود. نبود که مشرکین رسید یک نفر نماینده این را با ما تسلیم کن. این تسلیمش کرد که تسلیم کرد. در راه رفت تا اینجا شمشیرش گرفت گردن مشرک ازت پس آمد. گفت یا رسول الله این را کشتم پس آمد. چرا این کار کردی؟ تو باید میرفتی. نبود که 3 تا دیگه آمد. گفت که بته ایره با ما تسلیم کن. نفر ما را هم کشتن. و مثلا گفت ببرین. رفتن باز. یک قصر مسلمان ها سخت تمام میشدی که بسیار سخت است واقعا. که رفتن بازی غیرت کرد سعی کن. امی 3 تا دیگه را هم کشت. در راه. باز کشتشان. که کشتشان دیگه دید که راه نیست. در بین مکه و مدینه یک کوب و جنگلزار دور موجه سنگر گرفت. نه اوجا رفت نه اینجا. راپور روان کرد که هر کسی در مکه مسلمان شده بیای اینجا پیش ما. کل مسلمان ها آمدن اینجا. چند تا شدن؟ 20 تا شدن. جور کردن اسلحه و شمشیره و اینا. راه مشرکین قافلهش آمد راه را گرفت. چیزی که گفت آرد از گندم دورش بده. همین دامنه کهنه دور دادن خورما است چی است ای که فریمانی شد. حال اینا یک جبه دیگه جور شد اینجا. دیگه وا خبر شدن که اونجا یک سنگر است. قافله را دور دادن دیگه هم آمده رفت. حالی دعوت هم شروع کردن میگه بین اینجا بین اونجا نرین. یه که شروع کردن مشرکین دیدن که چی مصیبت شد. تجارت خراب شد. پیش رسول الله آمدن گفت یا رسول الله می نفرای تا گفت ببر به طرف خودت. گفت نه. گفت ما دعوت کردیم که من نمیگیرم. گفت نه. گفت ما بر رضایت خود میگیم در مدینه باشه اینجا نباشه. وی با ما مصیبت جور کردن. صلح خراب شده. هر کاروان تجارتی که میره اینا دورش میته. در دوران مجاهدین که میگه بود در سالنگ می موترا می آمد دورش میده طرف پنشیر. هی تو موترا بود که مجاهدین پیسه دار بودن در وقت. گوسفندا بود ذبح هم میکردن. در جایی در ننگرها را می کار میکرد. در ولایت ده همین کاروانا را دور میدادن. سعی کو باز وقتی که این پیام آمد رسول الله صلی گفت بیا این طرف ما. ای که آمدن خوشحالی کرده. چون که سر گپ گفتم بیا تا جایی را برسانیم. خب
دیگه بسیار یک روز خوشی بود و مسلمان ها ولی سعی کنین پس که رفتن وقتشان ضایع نشد. خیبر در نزدیکی مکه بود. وقتی که مسلمان ها در مثال ششم هجری به مکه دور خوردن، اینجا الله حکم کرد که خیبر برین یهود خیبر شروع کنین. فاتح خیبر بیرق داد به علی، حرکت کردن، غنیمت گرفتن، سرزمینایشان فتح کردن، رفتن طرف مکه. یعنی آمدنشان ضایع نشد. و او صلح الله میگه انا فتحنا لك فتحا مبینا، این فتح آشکارا. رسول الله هم پیشنهاد صلح نکرد، کافرها کرد و رسول الله هم قبول کرد، پیشنهاد از اونا شد. قرآن میگه فإن جنحوا للسلم فاجنح لها، اگه کافر صلح میکنه صلح بکو. چرا؟ اسلام دین صلح است، اسلام دین سلامتی است. اسلام فقط جنگ نمیخواد، صلح میخواد، ولی کافر که صحیح صلح کنه، نه که نامش صلح بانه و بکشه. این تو نه، صلح میکنی بله، جنگ میکنی. اسلام دین جنگ است با کسایی که می جنگن، دین صلح با کسایی که صلح میکن. اما حاکمیت خود را نمیخواد زیر پاشه. قانون، نظام و آیین باید از اسلام باشه. دنیا را رهبری باید اسلام بکنه و مسلمانایی که تابعدار اسلام است. این همین طبیعت اسلام است، همین مزاجش است. کسی را قبول نداره، اگر ایرا خشونت میگه بد میکنه. نه خشونت است، نه شدت است، نه کدام گپ سخت است. حال الله اینی آیت روان کرد به می خاطر. این حال رسول الله هم در این سال خونه مان، به دیگه سال که میره باز احتمال چی بود؟ همین خیانت بود که باز نمانن. اونا پیمان شکن بودن. مشرکین یکی منافقین انتقاد کردن که پیامبر خواب دیده، چه قسم خواب بود که میریم نه حج شد نه عمره شد. الله آیت در سورة فتح روان کرد که لقد صدق الله رسوله الرؤیا لتدخلن المسجد الحرام، که بدون شک الله راست کرده از برای پیامبر خود خوابش را که حتمی در مسجد حرام داخل میشین. ان شاء الله که الله بخواد آمینین، به امن هستین، لا تخافون، نمی ترسین، محلقین رؤوسکم و مقصرین. بعد رسول الله صلی الله علیه و آله گفت سرایتان بتراشین، مردم نتراشید، باز خودش شروع کرد. بعد بعضیا کم کرد و بعضیا تراشید. باز حدیث بخاری است، رسول الله صلی الله علیه و آله گفت اللهم اغفر للمحلقین، یا الله کسایی که سر می تراشه ببخشین. صحابه گفت که والمقصرین، کسایی که کوتاه میکنه. پیامبر صلی الله علیه و آله گفت اللهم اغفر للمحلقین، یا الله کسایی که سر تراشید اینا رو ببخش. صحابه گفت که والمقصرین یا رسول الله، همین کسایی که کوتاه کرده هیچ تو میشه. بعد رسول الله صلی الله علیه و آله گفت اللهم اغفر للمحلقین، یا الله کسایی که سر تراشید 3 بار دعا اینا رو ببخش. با صحابه گفت این مقصرین چطور میشه که کوتاه کرده؟ یکم تا کاکل میمانه نه. بعد 4م مرتبه گفت والمقصرین، مقصرین هم ببخش. بعد رسول الله صلی الله علیه و بازگشت کرد، آمد بسیار با قوت نیرو دیگه. باز به سال بعدی بود تا جمعه که رفت، مسلمان ها مسواک میزدن و دیگه همی تو با پالوانی کده. پیامبر صلی الله علیه و گفت دمیسی اول برین که زورتان کافرها ببینن. این حالت صلح است. با مسلمان ها همی تو دیگه چی کردن؟ رمل کردن. تو می رفتن مشرکین که سعی میکرد میگوان یا قوی هستن همین تو قوت خدا نشان می. مسلمان باید با کافر قوت خدا نشان می، نه که مشوره خود ایست خیزی و هیچ چیز نه. همین یکم تو ببینی نه بی ایمان بزدل چیزی خدا نشان میده. این تو میکنه، گاهیست میکنه، گاهیست میکنه، ایست خیز میزنه، چاپلوسی میکنه. نه، مسلمان باید قوت نشان بده، از کافر نباید بترسه. چون که خطر سال بعدی همی بود، الله میگه اتموا الحج والعمره لله. اتموا تمام بکنین حج. چی معنی؟ ادوهما تامین، ادا کنین حج والعمره لله، بارکان و شروطش لوجه الله، بخاطر الله، بخاطر رضای الله. حج میکنی لله باشد، عمره میکنی لله باشد. اگر بخاطر مردم بود بازه دیگه. هر کسی که حج کرد 10 دفعه مردم حاجی نگفتش قار شد، فهمیده میشه که اینمی آدم به خاطر مردم حج کرده. اگر نه بگوی نگوی، هر قدر بگو من حاجی نگو، مردم میگه به خاطر الله می حج بکن، به خاطر الله عمره بکن. در اینجا واتمو اتفاق علماست که هر عملی را که انسان نفلی شروع کنه واجب نمیشه آخر کردنش مگر حج عمره.
حج عمره را حج کمی شروع کردی لبیک اللهم لبیک گفتی بعد مریض شدی یا مشکل شد و فرض از سرت که را باید آخر کنی اگر حج نفلی هم باشه. اگر عمره باشه کمی احرام بسته کردی لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد و نعمت لک و الملک لا شریک لک خلاص شد دیگه. اینال اینمی عمره سرت فرض شد. حکم عمره چی است؟ حکم حج واضح است که کسی پول پیدا کرد فرض است نکرد نه. ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا. از برای الله به بالای مردم حج بیت الله است کسی که توانایی را داره. و من کفر فان الله غنی عن العالمین. کسی کافر میشه انکار میکنه الله بی پرواست از مخلوقات. حکم عمره چیست؟ در اینجا دو نظر است. اکثریت میگه سنت است ولی محققین میگن واجب است. دلیلش میگه الله میگه و اتم الحج والعمره لله. اتموا امر اقیم الحج برپا کنین حج عمره را لله برا الله امر کرده میگه الله امر کرده. مذهب میگه اتمو گفته. از اتموی فهمیده میشه که اتمامش میگه واجب است. اتمامش پورا کردنش نه که ادایش آغازش میگه نه. آغاز عمره میگه واجب نیست. اتمامش که است تکمیلش که است بازی واجب است. ولی ما از ظاهرش دیگه والله علم که توانایی پیدا کنه واجب است دیگه. و اتم الحج والعمره لله پورا کنین به صورت کامل انجام بدین حج عمره را لله خالص است برای الله. حج در لغت به معنای قصد. اعمال زیاد است 3-4 روز در بر میگیره. چطور حج شروع میشه که آن نیت میکنی غسل میکنی یا وضو میکنی غسل بهتر است باز احرام بسته میکنی. هر وقت که لبیک گفتی 2 رکعت نماز بخوانی مستحب خلاص دیگه شروع شد. از این میجا حتی از این میجا شروع کن میشه این از میدان هوایی. یا اگر کسی نکرد مدینه رفت در مدینه میفهمید مدینه بری اونجا متعادی برو باز در اونجا که چیز است مسجد چی است ذوالحلیفه در اونجا که است باز میری غسل میکنی احرام بسته میکنی میری. جایی که اینجا مکه میره حاجت نیست که اینجا چیز کنه مدینه. جایی که اینجا مدینه میره به خاطر 8 روز که احرام گشتن در مدینه یک مصیبت است. اگر نه کسی در مکه میره باز خوب است که در طیاره بیاز دیگه توقف نداره. این میجا کل چیز تبسته که آماده همون تو نیت تام بکن میشه طیاره سقوط کنه تو نیت حج باشی لبیک اللهم لبیک عبادت حج شروع کرده باش. اگر طیاره سقوط هم کرد حدیث صحیح است به شرط نیت که صحیح باشه در روز قیامت اینمی میگه لبیک گفته میخیزه لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک. بسیار حج هم بسیار ثواب داره. من حج فلم یرفث ولم یفسق رجع کیوم ولدته امه. کسی حج بکند من حج لله بخاطر الله نیتش دیگه هیچ چیز نباشه الله باشه. فلم یرفث فحشا نکند کار فحشا فسق نکنه جنگ نکنه رجع بازگشت میکنه که یوم ولدته امه مثل روزی که مادر شیر تولد کرد. بسیار درجه ده. همین یک بهانه است که الله مؤمن میبخشه. ولی در این وقت ما که میبینم و رسول الله هم در حدیث بخاری چی میگه الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنه. حج مقبول نیست جزایش مگر جنت. حج مقبول چی را میگه که در او رفث نباشه گپ فحشا جدال نباشد فسق نباشه. ولی حاجی که ایسی کار نکنه ما دیگه ندیدیم. من میگم در اونجا این که جنگ که نکنه جنگش خزینه میشه شروع میشه. از میدگاه که موتر بالا میشه او چوکی را کشکی چوکی را خب جنگش از در طیاره بالا شدن جنگ در داخل طیاره چوکی ها را خوبه بگی نزدیک کلکین باشم زیر سعی کنم. حالا گفتم تو هم چکر زدن اومدی یا عبادت کردن نه. هر جایی که جای بود بشی فکر میکنه که والا یک طیاره پر میشه من میمانم. من گفتم برین یک سال من رفتم کلی پیش من گفتم مدام کون طیاره میباشم دم آخر طیاره بودم قفایده بود تشناب همونجا نزدیک بود خب گپ میشد داخل میشم در تشناب آرام بودم. این شما زدن نکن همونجا جنگ در تا شدنش طیاره استاد نکده وقت حاجی ها استاد شد
او که کمی برک میکنه هفته سر زن دیگه کرد، او را ده چرا زن مرا زیر پای کردی؟ اینو میشه در تا شدنش جنگ، با در موتر بالا شدن، تا ای که اتاق میگیره، در اتاق گرفتن، خب چندین جنگ اونجا میزنه. خب دان و پوزش میده شده. برای چی آمدی؟ برای حج آمدیم دیگه. بعد از او باز این که فحشا خب بیخی دیگه، هر زن اونجا خواهد در کشوره یک سیا پوست نکردی تا آخرش میکنه تا یک جای ای برسه که چی بلا هستی دیگه شه تا یک جای میرسه. زنای مردم دیگه شه تا دیگه جای میرسن. ای کارام خواست و ای قصاب بکوده ای مارکت ها چه کرده اونه، ای رو ببین او رو ببین. فسق اونجا نمازا پنجگانه است، ای خواه است قرار نماز نمی، حتی وقت نماز است نمیخوانه نماز است. پیسه تا می در پا بیفته وقت جیب میزنیش. خب این قیخیان دزدی میکنه. ما دست می آجیا دزدا یقین که پیسه را در داخل اتاق مانده نمیتون، اتاق میزنم. اگر در کمربند هم میمانی همین خوشو از بین رفته، دستای دینمی جد باشه نه همین فکر تو شد وقت زده سعی که کمربند نیست. اونجا که پیسه تا زد گدایگر میشی دیگه. خوجا کسی نیست، نه خانه است نه دیگه. یک کسی $2000 در جیبش بود، ریسفید بود، بیچاره از بغلان بود. کم پیسه تا گفت کم سعی کرد، گفت پیسه نیست و چند زوف کرد بیچاره. خیلی که 2-3 ساعت بعد باوش آمد گفتن جور شدی چه؟ گفت چه گپ شده؟ گفت پیسه گم شده. توبه. باز وضعش خراب شد. من چون که کی باوش آمده بود. چقدر ظلم است. 400-500 نفر از این مردم افغانا ویزه سرقت هم میگرفتن که زمین آجیا بزنن. ای تو خراب شده، حالت خراب است. اینی وضعیت آجیای افغانستان است. بازم 20 روز که تیر شد حوصله‌اش خلاص است. کی میریم؟ رئیس مرا گفت یک نفر آمده میگه رئیس صاحب حج تام کردیم، عمره تام کردیم، 40 نماز تام پورا کردیم، دیگه از ما چی میخوایی؟ یادم رئیس مدینه بود، میگه سونی سعی کردم ایران. گفتم حاجی صاحب همی حج عمره را و میاره با ما کردی؟ گفت دیگه چه از ما چی میخوایی؟ روان کو مرا. گفتم حالا اینجا نوبت است، اینجا هر کس میگه من میرم. بیشی اینجا جای عبادت است. مسجد نبوی یک نماز 1000 نماز، اونجا یک نماز 1 لک نماز، چی میخوایی تو؟ نه والا سلیم خلاص شده از افغانستان زنگ میه. کل این ترتیبات گرفته. کسایی را دیدیم که والله کفریات گفته به خاطر آمدن کفریات میگه. از اینجا میره مسلمان میه کافر، مردم دست شماش میکنه که یاش کده. یقین که به کعبه را داشت نام داد. اینو شنیدم به من گوش. خود 2 تا جنگ کردن زدن دادانی از او که تو چرا تو میگی؟ گفت چه حال است؟ گفت 40 روزم تیر شده مرا روان نمیکنه. بعضی میگفت چی بد کردیم که ما آمدیم. اینو میتون میگفت. فقط 20 روز، هم 20 روز که تیر شد وضعش خراب است. این چی حال است؟ الله نجات بده. اول من که فکر میکنم یاجیا 2-3 ماه درس بخوانم عظمت بیت الله دیگه گفته شود. ولی کسایی که میفهمن همین 40 روز مثل 4 روز تیر میشه. میگه کاش که 1 ماه 2 ماه دیگه باشه خوش میباشه. یکی خوب مشکلات زیاد است. یک کسی که تواناییش چی است همین تنها نبیه، خانمش کتیش باشه، اصلا به خاطر بیخانمی یا وضعیتشان خراب میشه. من که دیدم خب حالا میشه خانم تکتیدی، خانمش کتیش باشه بازو گپی نیست، تنها که بود باز هم تو دیوانه میشه. و اتم الحج والعمره لله، پورا بکنین حج را، ادا بکنین کامل با ارکان و شرایطش. عمره را هم لله خالص است برای الله. فین احسرتم، اینا این سال هفتم مسلمان ها دیگه میخوان که برن نه. اگر احسرتم منع شدین، احسار چی را میگه؟ یکم تا که میگه این شرکت ها همی تیل انحصاری کردن نه منع. اگر شما منع شدین یا از ترس دشمن منع شدین یا جهت مرض، بعضی مامیره احساره عام گفتن. مثلا چی منو اینجا بسته کردی کل چیزا حال بیامنی شد نه. در دبی رسیدی میگه وضعیت سعودی خراب است. بری جنگ هستین طور است کدام گپ شده روسیا مثلا حمله کرده حالت خراب، چی میکنی؟ میشه یا میتو رفتی تا دبی مریض شدی یا در مدینه سخت مریض شدی وضعیت خراب شد. اینا الله میگه اذا احسرتم، وقتی که منع شدین شما
اسباب زیاد است، یا دشمن است از اتمام حج عمره، مرض است، دشمن است و اراده کردین که خود حلال کنین، دیگه امکانش نیست. فما استیسر من الهدی، احرام که بسته کردی، همین لبیک که گفتی و لباس پوشیدی، بسیار چیزا سرت حرام میشه. خب مثلا ناخون تا گرفتن نمیتونی، موی گرفتن نمیتونی، شکار کرده، بسیار کارا را کردن نمیتونی. حالا میخوای حلال شوی، فما استیسر من الهدی، فعلیکم با بالای شما واجب است ان تذبحوا، اینکه ذبح کنین، ما استیسر، آنچه که آسان است، من الهدی، از قربانی حیوان. هدیه چی را میگه؟ قربانی حیوانی که به خاطر برده میشه. او چی است؟ بدنه باشد، بدنه شتر، گاو باشد یا گوسفند. بعضی هم میگه که گاو و شتر باشد، ولی الله میگه استیسر، آنچه که آسان است. آسانش این گوسفند است، یا گوسفند ذبح میکنی، خلاص. در کجا بند میشی؟ در جایی که بند شدی اونو ذبح خدا بکش. مثل که رسول الله هم در حدیبیه بند شد و 70 شتر به همراهش گرفته بود، همونجا ذبحش کرد، سر خدا تراشید، پس دور خوردن رفتن. ولا تحلقوا رؤوسکم حتی یبلغ الهدی محله، ولا تحلقوا، احرام که بسته کردی یا زن نیت کرد، زن همون لباس خودش است، زنا فقط لبیک اللهم لبیک میگه، لباسش همون از خودش است، چیزی که سفید است، سرخ است، هر سیاه است. ولا تحلقوا رؤوسکم، نتراشین سرایتان، مردار میگه، زن خو نمیتراشه. حتی یبلغ الهدی محله، تا اینکه برسد قربانی در محل خود. ولا تحلقوا چی معنی؟ خود حلال نکنین از احرام، خود بیرون نکنین از احرام. بچی؟ به حلق، تراشیدن یا کوتاه کردن. حتی یبلغ الهدی، یعنی حتی یصل الهدی، تا اینکه قربانی برسد محل او، در مکان ذبحش. مکان ذبح حرام است یا در جایی که بند شدی، یک جایی که بند شدی اونموجه ذبحش کن. سابق که بود آجیا که می رفتن، سابقا همین قربانی یارو می بردن، اونجا نبود دیگه، یک قضیات نبود فروشی، هر کی کت خود یک گوسفند چیز شتر شیم چیزا رو می برد. حال خود نمیبرن، حال خامون جاست. فمن کان منکم مریضا او بیاذا من راسه ففدیه من صیام او صدقه او نسک. فمن کان، هر کسی که باشد از شما، یعنی احرام که بسته کردی سرت دل زده نمیتونی، خب چی معنی کل کده و یا نمیتونی؟ اگر که چند روز مثلا سابق پیاده بود، خب از اینجا که مردم میرفت 1 ماه 2 ماه نه دیگه سر تراشیده نمیتونی و این میخواره یکم چیزا شاید پیدا شود، این تو اماما و چیزام نبود. حال خصولت کسی از شما مریض باشد، یکم دفعه میشه مریض شد، کسایی که احرام کرد، او بهی اذن، یا بینمی محرمی که احرام حج بسته کرده، اذن من رأسه، تکلیف در سرش باشد. تکلیف در سرش چیز اشپش پیدا شد، ام چیزایی که میکنن سر، حشرات سر پیدا شد. یک صحابی میگه که مرا که رسول الله هم دید همیش پشا میگه بیخی سر کردم، گفت که با تکلیف هستی؟ گفت ما. میگه گفت سرت بتراش، بس یک فدیه بده، دیوازش یک چیز بده. و در سرش مثلا اشپی سردردی یا یک چیز، اینال میخواهد که سر خدا بتراشه، فعلیه فدیتون، ففدیتون واجب است ببالای فدیه. و فدیه چیست؟ من صیام، 3 چیز است، یا روزه بگیرد 3 ایام، 3 روز روزه، سر بتراش 3 روز روزه بگیر، او صدقه، یا صدقه کند به 3 صاع به 6 مسکین، 6 مسکین 3 صاع خرما بده، 3 صاعش نیم سیر، 4 کیلو گندم هر مسکینه، 4 کیلو گندم بده. 1 صاعش خب پیمانه چیز میگه، با مذهب حنفی نیم سیر میگه، دیگران میگن 2 کیلو، خود 2.5 کیلو بگیرش، چیزی کم 2.5 کیلو، 2.5 کیلو که هست 6، یعنی تقریبا 1 سیر میشه، به 6 مسکین میره بده. یا خرما باشد، یا گندم باشد، برنج باشد، همین چیزا. یا چی بکند؟ یا ای که او نسک، یا قربانی کنه. قربانی که یک گوسفند، کم از کم گوسفند ذبح، یا یک گاو یا یک شتر ذبح کن، خلاص دیگه میتونه سر تراشیده به حج خود ادامه بده. فاذا منتم فمتمتع بالعمره الى الحج، هر وقتی که به امن شدین، به امن از دشمن شدین، یا ای که در اول امن هستین.
فمن تمتع، هر کسی که بهره میگیرد استفاده میکند بالعمرة با عمره الی الحج، با عمره حج، یعنی در جریان حج عمره هم میکنه. این که میگه حاجی متمتع، کسایی که میره حاجی افغانستان کلش متمتع است. یک قارن است، قارن نیست که حج آسان برای مردم تمتع است. در سه قسم حج است، یکی حج افراد است تنها، یکی تمتع است، یکی قران. افراد خود تنها حج نیت میکنی، اونا که رفتی اینمی احرام هست دیگه، او هم سخت است به مردم ما شما. مثلا بعضی وقت اینمی آجا 20 روز پیش میره، 20 روز پیش که میشه نیت کردی اونم احرام در جان هست. احرام که بود ناخون گرفتن نمیتونی، سر تراشیدن نمیتونی، غسل بسیار که میاد برای احرام نمیتونی، باید سر تا استاد ازدی میاو که برای خوشبویی زده نمیتونی، از خانم استفاده کردن نمیتونی اگه خانمت باشه، نه خانمی که ازدواج کرده دیگه بسیار کاراست دیگه، تو در محدودیت هستی، سرت پوشانده نمیتونی، سرت باید لج باشه، پوشاندی یک روز سرت خون میگرده. یعنی اینا قران چیست؟ قران نیست که میره حج عمره را میکنه خود از احرام نمیکشه، این هم سخت است، اونجا هستی دیگه تا که حج فرضی را انجام بدی بسیار تکلیف است. اکثر دلایل که ما دیدیم ثواب در تمتع. تمتع چیست؟ از اینجا که میری نیت عمره را میکنی، خب بس که میرسیدی اونا احرام در جانت است، 7 بار طواف، سعی صفا و مروه، سر میتراشی، خلاص لباس ها را میپوشی، خوشبویی است، هر جایی که میگردی سر میپوشانی، خانم است اونا استفاده میکنی از خانمت، خب این کلش جایز است. یکم تو فکر میکنه که از اینجا که رفتی که خانمت قرآن گفته هیچ گپ نزنی، اگه حج شام خلاص میشه هیچ گپ نمیزنه. یک حاجی همی تو آمده بود کار خدا خلاص کرده بود یعنی طواف هم کرد دیگه، جمرات هم زدی، باز خانمش دیگه حوصله‌اش خلاص شده بود، استفاده کرده بود از خانم خود. مرا گفت چی کار شد؟ من گفتم اوه تو خب بسیار مذاقش کردم، حج خراب کردی. میگه چی بکنم، چی جرمانه بدم؟ گفتم حالا یک شطور. گفت هر چی میگی میتم. با آخر برش گفتم که نه حجت خلاص شد. بیچاره نمیفهمن. حالا من کسی که حج میره یک دو ماه خود درس بخوانم، تربیه شود دیگه، بسیار گپ داره، حج زیاد گپ داره. ما صرف در ارتباط اینجا گپ میزنیم. این حال عمره فمن تمتع، کسی که بهره میگیره استفاده میکنه بالعمرة، با عمره الی الحج مع الحج، با عمره حج، هم عمره هم حج. ولی کسایی که میره از اینجا یک بار اول عمره کند، یک بارم که حج خلاص کرد، اگر بیرون برآمد، اینی میست اگر بیرون برآمد اونجا مردم ها که هست یک 70 عمره خو میکنه، خب 70 خصوصا همی قندار و هلمند هر روز که میدیم 2 بجه شب میبرامد 3 بجه چی میکنیم؟ عمره تازم. حالا گفتم همی سر تراشیده پوست موست مونده چیزی نه، گفتم تو گفتم چی را که هست همی پلا مقصد همی تو میکنیم دیگه صبح باز. چرا گفت؟ میگفت مرا گفت که یا عمره چه ده 70,000 مصرف لاری، 70,000 افغانی دلتا مفت ده وکا 70,000 مصرف داره. گفتم چند تا عمره کردی؟ گفت یک 40-50 تا شده دیگه هم کده رایستا که زنده هستم. گفت می حتی در یک رو 2-3 عمره میکرد، یکی صبح یکی چاش خونه برو تا مو تنیم عایشه نه 12 کیلومتر یک رو پیدا پا موتر میبره میرفت اونجا لبای گفتم میامد پس میرفت اونجا. من گفتم نکوی کاره او را که گفتم میشه. میگه تو از حج منم میکنی. کسی که فایده بگیره با عمره با حج، با عمره حج با بالا از هم چیز فعلیه ما تیسره فما استیسره، ایفا کس یک فعل پیش ازیه با بالا از واجب است که آسان است از قربانی را ذبح کنه به خاطر شکر الله. این قربانی عید نیست، این شکران، این هدیه شکرانه است ولی واجب است که اقلش یک گوسفند است. اگر این گاو باشه شتر باشه 1 تا باشه 10 تا هر قدر زیاد باشه ثوابش بالا. فمن لم یجد فصیام 3 ایام فی الحج و 7 اذا رجعتم. کسی که پیدا نکرد، بعضی ها فقیر است پیسه نداره، یک گوسفند مثلا $100 است، امیر میگه نمیشه یا سختی میکنه، پیسه شام نداره، الله میگه فصیام 3 ایام. کسی که می قربانی شکرانه، این شکرانه کدام نعمت است؟ هم حج کرد هم عمره، در یک سفر 2 عبادت انجام داد. این شکرانهش انجام بده که
3 روز روزه بگیره در جریان حج. پیش از اینکه در عرفات منا میره 3 روز روزه بگیره. فصیام 3 ایام فی الحج، در جریان حج. یک در روز عرفه روزه نگیره، ممنوع است، مشکلات سختی است. پیش از اون میتونه روز منا و غیره. و 7 اذا رجعتم، 7 روز دیگه وقتی که بازگشت کرد، یا خانه آمد یا حج خلاص شد، دونم خود بیت الله میشه 10 روز 20 روز است، اونم میشه خلاصش کنه، 10 روز روزه بگیره. خب همین معلمین حج که بود اکثرش همیتون میکردن. خب معلمین حج نه پیسه خود مصرف نمیکنن، میگه حالا $100 یک گوسفند به که میره روزه بگیره. تلک 10 کامله، الله میگه اینمی 10 روز کامله است، یعنی از ذبح کفایت میکند. 10 روز روزه گرفتن ثوابش مثل ثواب چیست؟ اینمی ذبح قربانی است، 10 روز روزه. ولی در اونجا روزه گرفتن در روزای گرم و مردم خوراکی بسیار سخت است. در اونجا روزه بگیری سخت است دیگه، اگر ذره سردی باشه میشه. ذالک لمن لم یکن اهل حاضر المسجد الحرام، ذالک یعنی اینمی حج تمتع یا قربانی خاص که است، لمن برای کسایی است که لم یکن نیست اهلش حاضر المسجد الحرام، یعنی در مکه نیست، سکان حرم نیست، در حرم نیست. هرچه کسی که سکان حرم است تمتع برای از اون نیست که عمره کنه و حج کنه، نه یکیش میکنه، فقط حج میکنه و قربانی هم به بالایش نیست. این کسایی است که از اینجا میره قربانی هم میکنه، عمره هم میکنه، حج هم، یا از اینجا میره بسیار جای دور آمده به بالای از اوناست. واتقوا الله واعلموا ان الله شدید العقاب، بترسین از الله، بچی به اطاعت بکنین، از اوامرش اجتناب کنین، از آنچه که الله نهی کرده، و علمو یقین کنین ان الله شدید العقاب، الله سخت عذاب دهنده است، که عذاب بته عذاب شدید است. یعنی همین احکامی که بیان شد این را عملی بکنین.